السلام علیکم دوستای خوب هستین بخیر جان شم جورا این وقت مو عباس صاحب دیگه درو د کرانی روड واک کرده رही علی موری بخیر طرف هتل یک چای مای بخوری. چطور عباس صاحب مزه کرد واک؟ بسیار خوب است. نه نمی واک ماشاءالله شمور میتر صحتمند است. یا خوب سرگرمیه نه؟ هر کس باید که واک کنه روزی نیم گنچه یک گنچه دو گنچه هرچند تایم داره باید که میتونه واک کنه. واک زندگی است. واک زندگی است. واقعا زندگی است. واقعا. واک فکر غلط مونه. ها. بسیار مزه میده. پریشان هستی پریشانی کم مونه. بالکل. ما غلط مونه بسیار. ها. خب عباس صاحب. دیگه دوستای محترم یوتیوب چینل ما در نام عیسی خان چنگیزی است. امور لایک کنین سبسکرایب کنین بیل آیکن شرم دین. عباس صاحب ماشاءالله تکړه یا بسیار تیز واک کنه. کله مقابله کدو سخته دیگه کنه عباس صاحب. چطور عباس صاحب؟ آره یار صحیح است. ها. صحیح است واک. واک او پیغام زندگی است. واک خوشحالی. اگر خوشحال نیستی دولت داره پیسه داره اون چی کار مایا؟ شاباش صحت اگر نباشه عباس صاحب تو اگر خوش نی اگر خوش باشی صحت داره تو خوش نی ربار که داره است تو که فقیر خوب است کم از کم یک بندر رادیو گرفته خوش پست یک بندر رادیو داره غرغر کرکر مونه خوش پست این دنیا بسیار بدی است یار باید خوش باشی خوش باشی اگر خوش باشی صحتمند هستی صحت داره بالکل otherwise بیماری است حال انسان همیشه با انسانار دیدم ناراضه و اگر فالج بگی تو زندگیت برباده فالج کس را لگا بالکل عباس صاحب فالج می لگا زندگیت برباد میشه اور یک قانون خود شما من زندگی خواگما کردم چهرش کٹارا بجاو گای خاندان دیدم یار دیدم یا فوت شده یا فالج زده با خدا خوب از جوانی فوت شده تجربه زندگی از ماست ای خوشحالی که اگر نان خوش کس داره خوشحالی تیر نمرزی از او که بدنصیب کس نیه بالکل عباس صاحب یقین کنو که از او که بدنصیب کس نیه یار دو پیسه که است صرف برای ضرورت است مطلب برای ضرورت است تو نان میلاو شنه یا خانه میلاو شنه بوٹ باشه کالا باشه از ضرورت زیاد تمام فالتو چیزایه بالکل او زندگی برباد مونه غلطی مونه برای پیسه بسیار غلطی مونه مطلب صحتمند زندگی باشه عباس صاحب برای ازو صحتمند زندگی واک لازمیه اور دوست مخلص بسیار خوب است برای زندگانی کچی آدم میتر درد دل کنه غم خو غلط کنه چکر بوره که دوست دیگه خوشحال جور میشه زندگی صحیح خوب ما یخ میشله هوا خوب عباس صاحب تاریک هم است تاریک موسم بالکل خوب هوا خاکباد هم نیه زیاد خاکباد هم نیه بسیار مزه میده درو که عباس صاحب میتر دیگه واک داره کم سے کم از یک گنټه زیاد شده لایف نیست سر لایف نیست ایر بزه ویدیو شی د ایډیټینګ کده جوړ کده بس یوټیوب چینل خو مندازم نه بسیار خوب اگر شما یوټیوب چینل ما لایک نکدین سبسکرایب نکدین امور مهربانی شما باشه من لایک کدو کی کده خو جوړ باشی اگر نکده صحیح مقصد لایک کنین ای ما کده عباس صاحب از بسیار سالها میتر واکمونی دیگه حالی کم ذره پیر شده مو واکه مختصر کده اول اون تا آخری زمینای حسین موراف کی واک مکده حالی مختصر شده دیگه زازارا ټاون کې رہی موشي بلې روډ کې رانی مای بس کېتلی هوټل چای خوردو موري زوبا طرف خانه موري دیگه کم ذره مختصر کده مو واک پورا او عباس صاحب دیگه خیر خیریته خیر خیریت شکر است خو بالکل
یعنی نال پیش کتلی هتل رسیدی عباس صاحب بری چای بخوری بخیالم چطور یعنی کتلی هتل دیگه قیامگاه از مو اینج میشن یک لحظه مندگی خراس منی ما سیل کن مینج نشسته نه موج ده بالا دیگه عباس صاحب هنال کتلی هتل رسیدی بخیره خو عباس صاحب دیگه انت قصه ای برادر اینه چای من بعد عباس صاحب خوب شد والله چای کتلی هتل جای دوستا خالی بعض ما از طرف از مو ایدوکیت عباس صاحب دعوت عام است هر کس نزدیک رسنده میتونه خود خوره از طرف از مو چای حاضر برای دوستا چطور عباس صاحب والله لیمبو آورده لیکن لیمبویش آو نداره بس ٹھیکه ټوټل پورا میشه آو نداره عباس صاحب خالی هم خسته کش میندازی کی ټوټل پورا شونه دیگه با خدا اینال عباس صاحب دیگه چای را چشی میزنه بسم الله کنی بالکل عباس صاحب بالکل چطوره زبردست خوب چایه بسیار زبردست عباس صاحب بسیار یک زنده دل انسان یک شخصیت نیک مهربان دوست پرست دیگه بسیار یک زبردست انسان عباس علی ایدوکیت دوستا از اجازه شما دیگه چای امی زندگی رو باید چیکار کنی کم پرسکون تیر شونه عباس صبر شکر قناعت سه چیز من زندگی است صبر شکر و قناعت صبر شکر قناعت هر چی پیش وسته امور भी तमाम ज्यादा बड़े मार्च है मतलब उर्दू में आपके पास जो कुछ है उसको सब कुछ समझो जो कुछ है उसको सब कुछ समझो जबरदस्त इसका मकसद ये नहीं कि जिंदगी में आप आराम से हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे अच्छा इतना सी कोशिश करो लेकिन ज़रतरक ना शो शुक्र को कि भाई यार पेश मस्ता ज्यादा सा शुक्र अस्ता स्ट्रगल खुम करो लेकिन ज्यादा खुद बर्बाद इंसान नकला बने पैसा खुशहाली तमाम कलाम नेमत हस्ता अगर शुमो खुश हस्तिन मुतमईन हस्तिन शुमो खुश नसीब तरीन आदमी दुनिया मतलब शुमो मुगिन इंसान ख्वाहिशात बेशक दश्ता बाशा लेकिन बता हदी ज़रूरत खुद खुर ज़रूरत ख्वाहिशात जोर नकना बिल्कुल खुद खुर कुर्बानी ख्वाहिशात नकना बिल्कुल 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 वाक़िया जिंदगी बर्बाद मुश्तही नाजोर मुश्ता बिल्कुल सेहत तमाम कलाम दौलत हर का सेहत दरा खुशी दिल दरा वो अमीर तरीन आदम अस्ता मने दुनिया अमीर तरीन आदम कुदम अस्ता इनमी अस्ता सेहत दरा خوش است امیر ترین است اگر او فرض کنم اگر 4 روپیه $4 مالک شست صحت خوب نیست خوش نیست از او که غریب ترین آدم کس نیست خوش باشه زندگی یک بار میلاو مشته زندگی تیر شده مورا بار میلاو نمشته باید هر لمحه مو خوش باشه هر لمحه خوش باشه نه صرف خود مو خوش باشه بلکه قد مردم سلوک از مو خوب باشه دیگه ای تیما عباس صاحب می حالات است که مو مطلب د منکلی دور از علاقه بند است اکثر جاگای دور رفتن نمیتونی برای نوجوانا مطلب شما چی پیغام میدین که اونا زیاد خاندور توجه بده زیگو هنر را زیاد توجه بده که هنرمند جور شونه
شما دزی باره چی میکنم؟ مطلب خاندو جایز خود داره و هنر جایز خود داره. هر چی خاطر وست داره کوشش کنه که خود هنرمند کنه، زندگی صحیح کنه بوره. او بلی آدم است یاد است میخانه وسایل خواندن داره میخانه و باید بخانه. مطلب مو تمامی علاقه از مو است. این پورا بلوچستان از مو محدود نی، مو هر جای دیر از مو بخوای و موری باید بوری. این تاس مردمان مور میده. زندگی مرد دست خدا است. این تمام خانه از موه، زمین از موه. این کویته از موه هم اون که است ایسه بلوچستان خانه مو است. مستونگ هم از موه، خوزدار هم از موه است، پیشین هم از موه است، چمن هم تمام لاور هم از موه است. عباس صاحب چند سال شما وکیل هستید؟ 34-35 سال شد مرا. ماشاءالله عباس صاحب 34-35 سال شده که وکالت مونه. تکاوت والا کار شما ذهنی تکاوت داره، تنشن کلو داره، کلایدای مو چیکار شونه کشی گوبری بای بدی بسیار تنشن است. ولی داره این مطلب یک چیز صبح وقت بال مشی تا 2 بجه هیچ مور معلوم نمشته که مو زن داره، بچه داره، خانه داره. مور قدر مصروفیت دبل است دبل. امو کیسای مو ختم شد میشنی میتره کپ چای کی مخری بارم او یاد منه یار مو خانه داره، گوشتش ده، بچه داره، ازو بعد یاد از مو مایه. تو یقین کو که بسیار خالی والا است. شاید امو مردمه که از فیلد شما دور ایر خیال کنه کار از نش قصاصانه کوچ پنج پتلون سیابو پش گیری جش پیشو و پس بیا پیسه خبی به خانه خبر نو جش خموگا که بایی لابو که بچاره لکن میادم یه چاقو زده ای داکوی چیز بچاره لکن لامر بودی کدام لاستا بزو خواری میخواه مهنت میخواه کتابا رو بیخواه بالکل چیز میخواه मेहनत में खाया बहरहाल मेहनत में खाया ख्वारी में खाया और पाबंदी इंसान पाबंद रस्ता हर कस बात ख्वारी करना खुश बाशो मतलब बाज़म खुश ही मो बिल्कुल ज़बरदस्त खुदा शुमोर हमेशा खुश बाज़म मो खुश दो खुशी का मनी वाक़ खुश हस्ती ज़िंदगी खूब तेर मनी कोशिश मनी क्या आदमी दिखा मुसीबत बाशो मुसीबत जुर्म कम करनी मुसीबत जुर्म कम करनी गम जुर्म कम करनी یعنی می رای انسانیت است دیگه. مقصد زندگی علمی است انسان حیوان خودی خالی برای خود جمع کدام کنه نه خالی برای خود جمع کنه خالی دیگر نداره. انسان باید خیال از خود داره مخصوص خیال دیگر هم داشته باشه. فینمی مقصد زندگی هر انسان باید می باشه. باید آدم ناجور نموشته. اما خیال از خود داره خیال دیگر هم داره. زمین انسان مطمئن مونه. انصاف میخواه که بچهای دیگه هم کنه که جوانای دیگه هم انصاف کنه. گایم نه ناجور نموشته. ناجور نموشته زود بوده نموشته. خوش خورم مونه. یقین کو که زود بوده نموشته. اما آدم کیسته که صبح بال مشته. مگه یار من کجا پیسه پیدا کنم. کرد وکا بیده پیسه بگیرم. او پیسه پیدا مونه لیکن برباد مشته. ناجوری است برایش فساد است جنگ است. امو بچهش فساد می‌کنه، امو پیسه آرامو بچهش می‌کنه فساد می‌کنه، بچهش دیوانه پیدا میشه یقین کو. بس خدا تمام را هدایت کنه باسا. مطلب خدا هدایت کنه که هر کارمون از چت خود می‌ندازی واوگار میشه انسان ممره. همین در کار انسان نیل که کس خود پس چت ظلم می‌کنه، هر کس ظلم منه دوکا میده. آدم رو کنه سمجاو کنه نه؟ نه نفس صدقه جاریه دیگه توی آدم درای از رای بد بور کده درای نیک بیرو در کار خوب مبتلا کشه. بالکل بالکل. از او که اون نفر رفته من کلی گو تاریکی غرق مشه من کلی گو باور خود پسا و از او کده انسان امور رو کنه ده کار خیر شد راهنمایی کنه زندگیش از یک بلوک جنجالا بچاو میشه. بالکل اور اکثر کار گوش نمونه. او که نقصان دید هم نقصان سبق میده. نقصان هم ابتدایی نقصان سبق میده بچه‌مون. گامی کسر مطلب یه است خوب است قدر کس. خوب کردن زندگی است. خیالی کسر اشتم که سرای انسانیت است.
مزیرمی زندگی است خوب تیر مشتم میتر خوشحالی در مفت میلاو نمشتن. نه تو خنده کدی خوش تو کس دیگر خوشحال بیل که خوش باشی. تو باید سرمایه‌کاری کده باشی، کد با جوالای مردم خوب کده و کد با چای مردم خوب کده باشی. کد مجبورا خوب کده باشی. باز کسی خوشحالی از دید تو بچاو مشتن. ضرورتیه تو خنده کنی یا میتر خنده از دید تو برو مشتن. زود بوده نمشتی، خراب نمشتی. اگر خود خوب بیلی، ست بیلی خود خورا کد مردم رویت سایی باشه. دیگه بسیار خوب مزه میده دوستا که با صاحب درو چای مخری مندگی هم را شد بخیر نال چای خورده واپس د واک رای میشه تا خانه خود دیگه واک مونی بخیر بسیار زبردست جور باشه با صاحب.